سلام دوباره تقدیم میکنیم به بخش سرخط برنامه، خوش آمدین. و وزارت مخابرات افغانستان هم تصمیم برای گرفته تا خدمات پستی را در افغانستان میاری بسازه و این هم موضوعی بود که دیروز پریروز سرخط بعض رسانه ها قرار گرفته بود. خواستیم که امروز پیرامون همین موضوع بیشتر صحبت داشته باشیم با جناب وید وایس، رئیس اداره پست افغانستان اینجا با ما هستند. سلام، خوش آمدید. تشکر، صبح شما بخیر. بسیار خوش آمدید به برنامه. ما همین لحظه متوجه دوسیه تان شدم، گفتم که قدر نام خدا اسناد آوردین، سندای چی خواد باشه. این همه برنامه های ماست که تفاهم‌نامه هایی که پلان هایی که داریم همش از گفتم باش ستیپ بای ستیپ پیش بریم. بسیار خوب. خب صحبت ها رو از اینجا آقای وایس میخوایم آغاز کنیم که خبری که نشر شده در رابطه به معیاری سازی خدمات پستی در کشور خبر خوشی هست و خیلی از هموطنان ما را در داخل و بیرون از افغانستان امیدوار ساخته. میشد یک اندازه اشاره‌ای داشته باشین در رابطه به جزئیات این خبر؟ در قدم اول من تعهد میکنم همیشه به برنامه زیبای شما که میام بدون دستاورد نمیام. تعهد میکنم و در قدم دوم از این برنامه زیبای شما تشکر که پیام اداری پست بالخصوص و خدماتی که وصولت هایی که به مردم ایجاد میکنه میرسانین، جهان سپاس. خوشبختانه ما با اداری اترا قنات اداری اترا را فراهم کردیم که ما در بین یک توافق نامه داشته باشیم که مشکلاتی که اداری افغان پست داره در قسمت زیر بنا تا یک پروپوزل برش تهیه میکنیم و به اداری اترا میسپاریم و تا مراحل خود میکنه. در این تفاهم نامه اردوی اداره تعهد کردن که موضوع عصری سازی خدمات هستی، رشد و توسعه خدمات پستی و همچنان وصل کردن پست خانه ها 463 پست خانه و 25 پست خانه در کابل و همچنان وصل کردن با فایبر نوری هر پست خانه و وصل کردن اینترنت مورد ضرورت پست خانه را متحد شدیم که امید است که بخش عملیش اقدام شود. آقای وایس، دیروز در یکی از سایت‌های خبری در رابطه با اداره پست چیزی اونجا خواندم که قرار است در ولایت هم فعالیت‌های خود داشته باشه و میشه بگیم که در حال حاضر در افغانستان چند پستخانه فعالیت دارد؟ ما خود 463 پستخانه داریم. در هر ولایت افغانستان پستخانه مرکزی ما فعال است و یک پستخانه شهری ما فعال است. خوشبختانه ما در حدود 25 ولایت شروع کردیم توزیع پاسپورت. دقیقا میخواستم در رابطه با این موضوع صحبت داشته باشیم که پاسپورت هم قرار است که به ولایت ها از طریق پست ارسال شود. در گذشته ما انتقال میدادیم و به مدیریت پاسپورت تسلیم میدادیم. حال تجربه که از کابل گرفتیم و سهولتی که به مردم عزیز کابل مهیا شد و بسیار از دید اقتصادی، از دید زمان، حال تانستیم و اکثریت ولی سایبا و قماندان های امنی هر ولایت از پیش ما تقاضایش می بود و رئیس پاسپورت که شما متحد شدین در مدت یک سال یا یک نیم سال باید به تمام ولایت توزیع پاسپورت شروع کنید و بسیار یک سهولت خوب است. باز ما خوشبختانه در حدود 25 ولایت شروع کردیم و در اواخر ما یک به خاطر ارزیابی و نظارت به ولایت هرات رفته بودم، از نزدیک موضوع را دیدم، بعض مشکلات که وجود داشت او را دوباره با یک پیشنهاد دوباره به وزارت مقام وزارت پیشکش کردم و وزارت وزیر صاحب در این قسمت بعضی ریاست های زیربط هدایت لازم دادن. بسیار خوب. و یک صحبتی وجود داره در رابطه به اینکه قرار است چه مقدار پول برای عملی سازی این پروژه استفاده شود؟ ما همیشه یک صحبت امی 972 میلیون افغانی که ما در مدت از شروع پروسه پاسپورت تا امروز که به خزینه دولت انتقال دادیم، متاسفانه دولت یعنی حکومت همراه ما هیچ سرمایه گذاری نکرده. اما مامور ما که 5000 افغانی ماش میگیره، اما پسترسان ما که 3000 افغانی یا 6000 افغانی ماش میگیره، با امو کارمندا ما پیش رفتیم. بله، دقیقا. آقای وایس، اگر در رابطه با این هم صحبت بکنیم که
بیشترین مشکلاتی که با شما از مشتریان میرسه به دسترستان بیشتر روی کدام موضوعات است و چقدر به مشکلاتشان رسیدگی صورت گرفت؟ چالش هایی که وجود داره ایمال جان، یکی موضوع زیربنا ما ساختمان داریم. متاسفانه ساختمان ما اینترنت نداره، اما تجهیزات مورد ضرورت که باید باشه، یک پستخانه داشته باشه نداره. همین پستخانه که 30 سال قبل، 30 سال گذشته، در گذشته اعمار شده، این پستخانه ما امو ضرورت های فعلی را پورا نمیکنه. با معالت گذشته باقی مانده. در معالت گذشته باقی مانده. تر برنامه ما است که باید تعداد پستخانه ما زیاد شود و این هدایت رئیس جمهور ما است و این موضوع ما با زون پایتخت هم یک تفاهم نامه داریم که زون پایتخت متحد شدن که زمین از طرف ما به دسترشان قرار داده میشه و پستخانه را اعمار میکنه. و یک موضوع کمبود منابع بشری که پیام ما به اصلاحات اداری به بخش آقای نادری صاحب رساندیم که پست باید متفاوت با نسبت به ادارات دیگه باشه. پست به حالت رشد است، پست به برنامه طرحی که داریم، این نیازمندایی که فعلا ما داریم و حال پلانایی که داریم این پورا نمیکنه. خب ویسا، اگر از درآمد هم در این سالهای پار یا سالهای گذشته صحبت داشته باشیم که درآمد این اداره به چقدر میرسه؟ پیشتر عرض کردم که در حدود 972 میلیون افغانی ما از پروسه پاسپورت، خدمات پاسپورت و جمع خدمات پستی ما 972 میلیون افغانی عاید کردیم. و یک نگرانی که وجود داره در رابطه به همین پروژه‌ای که قرار است گویا خدمات پستی معیاری شود، آیا ناظرینی وجود داره و این ناظرین چه کسانی خواهند بود؟ ما در چوکات وزارت مخابرات کار میکنیم. موضوع تدارکاتش و نظارتش ریاست تفتیش است و تدارکاتش ریاست اداری را پیش میبره. ما در این قسمت صرف امو پلان و پروگرام خود به ریاست اداری میتیم و موضوعات تدارکاتیش وظیفه ریاست اداری است، نه از پست است. آقای وایس، شما برنامه هایتان بود جز از برنامه هایتان که پست خانه به خانه شد. بله. و چند برنامه هم داشتین در نقاط مختلف شهر کابل، در سه مکرویان های شهر کابل، آیا او عملی شد تو برنامه تا؟ یک برنامه ما که متاسفانه تابال دو بار سه بارم به شرکت برشنا ایمیل دادیم، زنگ زدیم، امروز و فردا میگن اگر پیام مرا حالا میشنون، امید است که این سهولت به مردم بار میاره که توزیع بل برق از طرف افغان پست صورت بگیره. یک سهولت به مردم ایجاد میشه، آید به دولت میشه و موضوع اشتغالزایی مطرح میشه. ما اگر این برنامه ما تطبیق شوه و برشنا نی همکار باشه و نی از پیشان تابال جواب منفی یا مثبت از پیشان نگرفتیم، که امید است که اگر آواز ما بشنوه یا منفی یا مثبت بده که ما آمادگی خود داریم که در حدود 1000 نفر کارمند میتونیم استخدام کنیم و یک استقلالزایی بسیار خوب است به مردم. و ما در این قسمت ایمال جان اگر حکومت و بالخصوص برنامه ما که هست، بالخصوص رئیس حمایت رئیس جمهور در این قسمت ما خواهان هستیم. ما سفر داشتم به هرات، در هرات وزیر در تیاره وزیر صاحب تحصیلات ما تحصیلات دیدم. وزیر صاحب اونجا من پیام خدا به وزیر صاحب تحصیلات عالی هم گرچه به شکل بی‌نزاکتی هم میشد، من گفتم وزیر صاحب بسیار ببخشین که شما را به وزارت من شما را میبینم یا نمیبینم، مگر این در قسمت ترانسکریپت دیپلم انت یک طرح برنامه داریم، امید است طرح برنامه ما را قبول کنیم که ما ترانسکریپت دیپلم خانه به خانه مردم برسیم و به ولایت انتقال بدیم. با در قسم تعهد کردن، امید است که باش قبول میکنه. یعنی تشکر، لطف کردین که تشریف آوردین، وقت میگیریم.